امروز من تو 2 تا عرض شرکت کردم، توی یک عروسی و 2 تا عرض. خیلی خوشحالم. عرض اولی مهریه‌اش یک سکه بود به اضافه ثبت نام حج تمتع. گفتن مهریه‌اش چیه؟ گفت یک سکه به حال آزادی و ثبت نام حج تمتع. سبحان الله. همسرش گفت که یک حج تمتع برای من، حج واجب. چقدر خوبه. دخترای ما یاد میگیرن اگر که آخر یا اون کسی آمد چیزه بکنه سوال کرد مهریه تو دختران چقدر؟ بگو حج و عمره یا حج تمتع. من هیچی نمیخوام، من رو برای استفاده خانه خدا. چقدر باورکت میشه خودت خانه خدا میبینی، ایمانت زیاد میشه، حسناتت زیاد میشه و این مردم برای تو مبارک میشه. ولی الان مدی که نمیدونم متولد 1300 نمیدونم 1360 سکه همش هم دروغه. یه چیزی بدبخت میگه من تو رو دوست دارم، من عاشقتم، به اندازه سال تولد سکه پشت خوانت میزنم. بعد از چند مدت گذشت بازارش میکنه حالا ببخشو، حالا همدیگه رو دوست دارید 300 تا 1000 خورده سکه که من نمیتونم پرداخت بکنم. من یه سوال از مردا بکنم، اونایی که مهریه زناشون 19 مسکان بوده چند نفرشون پرداخت کردن تا الان پدر بزرگم شدن 20 ساله که ازدواج کردن 19 مسکان رو پرداخت کردن؟ نه. نوشته این در مطالبه، این در مطالبه کی پرداخت کرده؟ چرا دروغ میگی بزنه؟ 1300 رو نمیدونم 60 سکه، 1300 رو نمیدونم 65 سکه، اگر 1370 سکه به اندازه سال تولده 1370 سکه رش میدیم. تو قدم اول به همسر در دروغ میگی. این همسری که میخواد مادر بچه ها بشه، پدر دروغ بود، شوهر دروغ بود. بگو مهریه تو 19 مسکان، اگه کمتر هم کمتر، یک سکه اولین فرصت هم ثبت نام عمره با هم میریم عمره انشاءالله. چون دروغ میگیم برکت از زندگی داره میره. به مردش هم فشار میاریم که بره قرض بکنه برای ما جا بیاره، سالن میگیره. سالن گرفتن برای یک شب 1 میلیون تومن. کجا این سالن بود؟ این سالن چقدر پول گرفتن میشه؟ این جمع هم که داماد و عروس و خانواده رو دوست داشتن اومدن الحمدلله. بیشتر که لازم هر کسی دوست داره میاد، هر کسی برای کسی احترام قائل میاد. همین کافیه، عروسی کافیه. کی میخواد بیاد؟ سیل اشتر که نمیخواد، همین جمع کافیه. تعداد قهرام هم میدونم بیشتر داخل هم هست. 1 میلیون هم نداده، 1 میلیون میره خرج زندگیش میکنه. اولین زندگی پول ارکست هم نداده که خیلی خدا حفظش بکنه، هم 100 تا حفظش رو بکنه دوستان. راحت 300,000 تومن برای فیلم برداری هم نداده، 50,000 تومن برای باند هم نداده. دورکتر هم چی میخواد؟ فرش هم آوردن انداختن. چینی هم هست، دهنشون شیرین میکنن، یه دعای خیر برای داماد میکنن و همسرشون و کاننده و غفور رحیم با هم دیگر سلام میکنن، دست هم میگیرن، محبت. نه کسی دعوا میکنه، نه کسی دنبال ناموس مردم، نه کسی آمده کارهای خراب بکنه. مثلا خداحافظی میکنن، تموم کنن. چقدر خوبه، چقدر ارزشمنده. این فرهنگ رو انشاءالله رواج بدیم تو شهرمون، تا شهرمون آباد بشه، تا شهرمون رونق بگیره، تا شهرمون با برکت بشه، تا جوانمون با برکت بشن. خداوند همه شما خیر بده. من خیلی خوشحالم که مثلا فکر میکنم امشب تو عروسی یک از فرزندان خودم شرکت کردم. همه بچه‌های سوری اولاد منه، همه بچه‌های مسلمان اولاد مسلمانه و متعلق به ما و شما هستن. انشاءالله که تو جشن شادی همه بچه‌های شما حیاتی باقی بمونه و توفیق حاصل بشه، شرکت بکنیم، خدمت بکنیم، کاری انجام بدیم، تشویق بکنیم، خوشحالی ایجاد بکنیم. التماس دعای خیرم از همه شما دارم. شما برای من و خانواده من و اولاد من دعا بکنید تا خداوند ما را هدایت بکنه، به ما توفیق بده که در خدمت شما باشیم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین. موفق و مؤید و سربلند باشید.
حالا شیرینی تازه بکنید، شیرینی کام دنیا و آخرت باشه.